کاری که انجام میده نام یک چیکن ایزن یکی زنی که همه تینا ماله کردی رای کورو رای کندا رای اومه سرعه شدی این کارا همه کنده اینه که ایزن زنی اونو این برنامه لیچینی Ben de izleyicilerini ve kahretini de izleyicilerini. İyi matite dosya matite ama şey. Ya Allah nazizden kent çocuğu guguşun gerek. Bartoma زندگی زینب از خراب که پختی لنو و کوبه بشن. مرامی یوتو دست. هر چیزی با صحبتی کنی گلو بره. با شیران صحبت کنم نه شیران یزنی که دوست دارم جواب کنه. خاصه مکد بس چین ریمومی. دست کارشون یاد داریم. اطلاع یادم باش صحبت کنم آخه این زنی من چی حرفه این زنی چی باشه حرف لیدنی اساست ما چیری اساست دو چیری کارلش میاد اینو میچاش کنیم تو باش رفتار کنیم تو بریم بیایم این ملامت جوتا درس نیاز دارم باش صحبت کنیم Ele bota tem que ser. Então شيله وان داري شيء اميلي خطبت يجيب شيله وان ازاي. هيدا جشيدني هيدو يستوزلا ماكو ينجلا ماكو خاط سكن چاز هيدا جشيدني. انا صوتت دوچه دي هي كارتا ما انجام دهی هی چی کنی؟ و تو هيدا جشيدني. ايه موجب خوش قبول چی خان زنه. همون دور آموزه نه بر راه برده دور کنشونه جا شیروانی سهم برده اونم مونه مثلا یه من پیشون میاد کارمشونه خوشی خواه زن داره تو هیدا جشونه یکی که داری من ساعت دوچه دیگه ساعت همون شیروان اون کار اکشن خب مردونه کارم بودا شونه کار داره برای خبره تیزه نه برای زفتش کن برای کرش عذاب کن شیروانی خواب را زن بده کرش تابرا باش برا بعدی خبره ده ما موقعش راستی میرم هر پی خواست روزی شکنه دوره بدش من میرم میرم هرچی من التماس تکنون گم ببرین تا برای من شیران کنید دایی نشون میبری صاحب باش صحبت کنم یه من خودتون شیران نبرید خود دستشک شو ندا خب نیستوش خب نیستوش شیران کار کشم خیلی دنجی زنی فراری شد
میگوره ما هرچی های کارش انجامی خب یه زنی به جور بده اما دور آموزه به میگه دور مطمئنی امونم روستای موجبا هم میخواد شکار برد زن بکش برای تمرین زینب بکش خستم و چیدی بل ما بشینی بلوکو کی مرخصه چیدی چی میگه روستای داره حالی شان دو میدیم میشانه خسته شو من تبین کنی هی گم برای تی دور موجبانی بیاد تا برای تی زینب من نره بیست زندگیش چند جا بیرون زندگیش کرش خوش و کرش رفت داری ما هیچ رفت یا موجبان نداری خوش رو کرش هر بلستش بر بود چند ماه به دست یه هیدر شیده خوش رو کرش خبر یه زندگی جدیدی سیش بساز اما این شخص خب زنی سر بله کلو میزانی اون کن سخمین نشست ولی بشین باز تیرشین یا؟ خدای ما منی روستا خان شدی بچه بایی بود چه کار شیروان داری افتاد دین شیروان خبر پیش از زن بده خبر خود دو خود زن روانی کو خام نویزه زن کش زفت کنم نوی شیروان خود نرش دکر زینه ببره خود بر زفتش کسی دست سموعدا از اون بومون درد سر محلیم چه نبوم درسه شایم نبوم درسه با هیچ می بوی توی زنی بداری خیلی برای کلو ایزانی ایزانی یا نه منیره رکلو دخل هم که ایزانی خاصی برای واسه تا میچه دیگه لونک یاد دارم من تو سرمیش میسی میدونی که برای از چی وقتی بیابرم یه راه وقتی بیابرم میگه که من نیا برام توشی من برام تو سرم وی کشیروان خبر زن بکرش باز شیروان هر تو جابی موجبان رفتیم برای تی زینب یه انزای زینب بسون تا او خانواده راضی بود چیزن بده موجبان ده او خانواده این زمان راضی نی که توی موجبان و سیاست سیکنیم تی زینب دست سری ما داریم یا وجبی که خبر هم توشیم با تیمان در پای تابره متوس بزنه در بیابره بشینم سیخون چیه میروستا رو بیای مالا خالی کنم من شیروانم زن بزنم شیروان هر کاری کنم گمره بسا موجبان و سیاست بسی شدید جای زینب بلده کنی و دینش برای یه امضا به زینب بسون بیار تا ده برای زن بسون اگر زینب در راضی بود چه امضایی بکنه موجبان رو زنش شیروان خوش جلو کرد نه دادسر نیاستی ما چهار رو روی ابراهیمی روستا برو بیا شیروان خوش کرش زفتی کنه یه ساله
چه کاری داری یه چیزی رو مدار چه یه چیزی گیریدن تا این سیاست چونی خانه کار ایران روان یه چیزی میگن دست به سلطان زینب پیاچه من زینب کنده کری بکنه ما میشود زنده ما خیلی میشود زنده هر کار شاید نامی دین ما می بعده شاید آخرش چی بود؟ اینی بود برای کار می اندامه ای زمین دوری بیا مجابات تا برای مجابات تا کنه زینب هم داشت امنسی خوش بید خود بشی نشست مدن چند داری؟ از اون مگیده بوده تو نیشی تو خیلی در بره چی بیداری باقصد چه دیگه بره برا مویات تا بگم مویات مویات بشم مکرو برم نه مویات بشم نه مخامه من نشست میدم تجار نشستیه ایگون دست است شیروان هست اصلا بلش کن خوشونو کرش هر بلاستش خبر بره تبي تبي زينب زعف ويا كل شيء زعف تبيو يدا باي بيو تبرم لشيوان كويناي اصلا با شيوان صحبت تو خب تو من شيوان نخواد شیروان اصلا من راش گفتم میخوام زن به مکرم و با او زینب چی میخوام منم روستا خواهد زنی به مکرم مجابا ما اسمو نتخش مجابا بخواست بگیر زن میخوام انترس فرار کنه مجابا خوش زن میخوام خوشی خوش همه بله من مجابا زن میخوام خوش خبر زن بسون همه در سرای تهره یاری این روز تحصیل اگر شیرمان بخوازن بدر کرش تیره بونه وی که مجابانه تعذب یا برای باز زینه من یا بو ها اصلا کار مجابا نداشتم مجابا هر چی خود جلیس خاصی کنی خواست خوش زن بسونی یا زنی سونه هر چی با اوش رشته بکنی ما کارش نداشتم برای باي شيوان همکاری که برای زنی میشه شیروان برای دست زینب بعد زینب بلش زینب بعد ترس کجا دادی که نترس همه راست جدای جرمش که من چیکار تا کرد جو پاو بلش شیروان هم من نرم باش تا هم نره یا هیچ چند نرم باش قابل خوش زن بکرش و ماتی اکر شیروان هم ایمان مربوطه تری برای دو وقت تزار سیف مراد من روستان شخصی من بی درد سر از اون رای درد سر در نیان نبودم میدهش که در سی خود برای کار زنده ای که روزگار تکن اصلا کاریش ناشته بود حتی شام باش دکات دونه اندام بیره برای با شیران برای زن به موجه با برای کاری زنده شونه خراب چه برای بلش دست زدین مردم زینب اگر ترسی رای خوش امور زندگی کنی دای زندگی کنی اگر کرده تا جب بکنی کجا را کرده کاری آشنا شما از نه اینجا دوباره توجه دهن دیره بگون آقا کرده آقای شاهد اینجا اعتبار نداری اما اصلا کار که زینب نداری نه
شیروان حرفت باری کنه یه هدفی که خبره جای زینب پیاد ای یادم چمین موجبام نه موجبا کنه برای من نیرد من جای زینب کنه یه جای زینب یاد دیدی زنده شد آموزی تو میلش دست سر شوهر کارشون نشد تاری برای تی زینب اصلا کار موجبا نشد خب عجب برای میان ریم شیروان خوشی خبره زنی بکرش شیروان ایگوی شاته مخود دونو مکرم خواهی زنده تشکیل دو سکرم ما کارش نداریم این سوزی خواب بس های زنی بکرش رو شکل داشتم متوشه خوش ایشنو نه رفتیم بافتینیش برای روسیج که برش خیال چنین خیلی نیست هر داخل نیست من یه روستا باید داخل زن بکرش یه شاک کردیم وقتی یه دینش به نمیدونی زن دوستی خیلی بیش برای اما تر کاری چیدی باشی که یه رای از روی زنده دوستی خوابه باید ترایی بشر خوندی مسای کاری چیدی زینب و مجدوان صبح چیدی رای شیروان کشه یه 3 ماه 4 ماهی برداشت برد ته خوش ای زبط شکنه و ایمان چه؟ تاری برد وقت تزفت اصلا کار شیروان نشد بس هم خوش بود بدین زن دکرش باشه اون ته خوش ای زندگی کرد این خواه زن دو شکرم بود میشه اون ته خون داری خیلی خوبه ایزا اصلا خون مکمل میشیم بیدانی خب برای تو بشی دیگه خیلی بشینی برام تو بشی نه نه دیمو ببره کنو خبره یه چی بود بیدانی زانه جوری سمایی بیدانی بیدین شد اگه نی برادن در بشی منه من کار دارم تو میخوام کار نکنم ببره ایراد سیا اینا بی منه مکنه چه می‌داری؟ خبرم کوچه. بیا برو به تود بشی من نگفتی میجان میخوام. اصلا ما خون بگیم. تو میدونم چی خیلی تبره. نه ما هر تبره ما دیس کمون خیلی نه خبره. تو بدرو ای دوم نیرامنی. من خبره خوب. خبره خوب. ما دیس کمون خبره. عجب برای دیم مایم. با من هزار بیام. خبره؟ نیره. نه خبره. بیا. نه ایران نه. ایدار. خبره بیا کنم. خبره ما. نیره. بیا برو ده. خبره خوب. هزار تو باید خبره نمیام. خبره نه خبره. ولی برای مال بچی. ولا ما هذا خبر عمره هذا ناس مش خبره يزال ایدار. يا ماشي بس يا لو بابا همون وقتی که بود ماشین باهوشی سازی. موشه دونی؟ باهوشی نه چی ماشین تو بیا برو نه دو ماشین باهوش سازی. تا جاری از دیگه چی؟ یعنی تداولی چی ماشین؟ نه این ماشین کلی بی سیدی تو داخل این ماشین چی تو داشته بودیشی ماشین چی ماشین شیروان شیروان رو میتونی چی ماشین تو این رو داشته بود اما این دون نسا بود چی ماشین ماشین باهوشی. لا اله الا الله. ایگی خمه شیروانی که ماشین خمه. بدش که بیا بره کلا کار داریم ما با سیت کاری نبردی نچی ها عروسی شد سی نامه کو روش نامه. تا تشیروان نیست سی نامه کو نامه تو باشی هیچی نامه نیست دومنم شیروان امضاش کرده همه امضاش شده 3 تا ایدن امضاش کرده چه تو ابو چیکار چیز اگر به گوشک جوان سمت زینب هاکان نبر
ما تو گیم اصلا کار زینب داری نه کار حاکم داری فقط کار این نتیجه سیاست داری که برای داری روز روسای زنی بده دوباره از اون دیندار گیری ایشان مدونم ایشان چین گیری ندوی زینب بگم کرا یاوه اینو من سیوم همونش کلانتری تمام امضا کنی باید امضا کنم بسونم همونش هیچ کلانتری امضا نکنم باید امضا کنی هیچ امضا نکنم اگه من دست من زیر بانکان باید امضا کنیم برای خودکاری با تا امضا کنی بره دکتر برسید باید داشته باشیش ما معلومه ها باید داشته باشیش بدونم یا تا باید یارش برای خودکار رو تا امضا کنی نی خب کار به تا برم جلو برم بگیم من هیچ امضا نکنم مجبوری امضا من کنی هیچ امضا نکنم تو مجبوریش برای زن بری این آمونه بیامون نتیم این آمونه چه تا جفتش خلاصه ایتیش این آمنه تنظیم کردیم چیشتا به کار زیر بانکان داشت نه یه وقت سمت سفتی باید برین یوری من تیم تعمیر نه، دارم نه. سیاست تو چی بدی روی گفتن بهش ما حالا زینب امضا کن یا شام امضا کن نه امضا چی کنم نه چی بلش کن من امضا چی امضا نکنی تا همه که امضا نکنی من زن نیخوام زن نیستونم مجبوری چی میدونی شیروانگه هم نیستونم باید آبروتون روز تا بره آبروی ما هیچ مهرستانی این دوره همون دوره آموزه نه انتخاب شده مجبوری چی بتونیش یا زینب بی زینب چی تو ببینی شب داده هیچ سیاست تکنی ها برای زینب با ببینم بیاری امضا کنی و نه تو که این برگه همه تو امضا کنی یا بیا برم کاغذ سینه امضا شد خواهد چی من امضا نیکنم هیچی نیکنم اتفاقی اونو برای بدن من همینطوری در کنم من هیچی نیکنم راست سیاست یه آدم نمی‌پذیریم امضا کن امضا بیا امضا چون اینه بیا بگی امضا که تا دست زیر با کامر داره بکن یه امضایی کار خیلی از یا. بیا امضا چی نکنم ها جیروان امضا چه یکی چه هنده که میتونی نباید کنی ایشان دست و هیچ میرسه دست و همه چی امضایی بکن بره کامل کوین دارم یا شانزا کنست یا شانزا کنست امضا نه امضا چی دارم نه همچی باید ما همچی زنم نسوی درد میرن داخلی شنو تا تا امضا نکنی جلو سر همین دادگاه ما حواسیم امضا چی چون یه ویلیش که بیار تو هر کاری که رو کنی برای رو بوده منیرمش منو برای گوش کاغذ بیا امضا نیخوام کاغذ چی امضا کاغذ بیا امضا که من امضا چی نیک بیا برای مونه بوده کاغذ امضا که منیم از این کوین دارم بیا که چی جمعه بیا برای مونه بوده امضا کنی؟ ها؟ نه من امضا چی ندارم امضا هیچی میکنم بیا برای هزار در گفتم یه نفذت تا بره واسه این رسیشه کاری چلی اونه راست چلی سم یا برای همه چی مال خمه این ساختمون نام خمه یه اجایی یه چی به دستش میسونه چه بیدر رفتم مال خطه اینه سره اعتباره حاکم نو بده بیا با تو شده تا برای بکنم این مال ایدمه سبلا خسری بیارید بالا هیچ این مال این خام بکارم شوسی ایدم تو چه اساسا میداری چما ای دستشونی من تا 1000 سال ده میلیاسم مجبور یک غذا بریم و ضبط کنی تا این نامه امضا کنی من تا 1000 ایرو میگم تا در تا آن یا داری نامه تا بوده ده ها یه نبو بار مون زلو ها تر مون ده من زلمه اشتنی برم بیا من دست خوبی در صبر روستان شخص سیاست تا میخوای زن بسونی دروی گو میزنی خواه این شیعان گولی زنی شیعان گولی زنی گو میزنی خواه تا شیعان گو زنی خواه این چه گو زنی خواه تو بیه دست رو نکاسه برای کاغذ امضا کو و خیلی بریمش برای تا برای من دم خواه چیم زانی کنم خدا فرا باش از اخی بره ما این زانی را نمید زانده بیا بره تا هر روزی بو میشینو تا این امضا کنی میخواه اصلا دست اصافت نمید یا بیا ایرون یا بیا بره میخوام اینو باز چی بله هر چیز کامل ده بسته کاری مکن بویم تا در رویونه
تا شیروان گولی زنی ها تا شیروان گولی خون برام زنگ سونم ایره گول مزدم چی نخوام نامه شیروان خوش امضا چه زن شیروان بزن تا سود بگو این نامه شیروان با دستت خوش من دستت شیروان نونی ایمان گول نزد تو امضا چه شیروان دیده آوری امضا چه تبات امضا کن و بهش هم باید بشه شیروان عراضی گول سه نامه ندیام تا پرش کنی تا پرش کنی. نامه نیام همه کار تایتونه همه چی 24 ساعت تایتونه کار به اینا رو یه خودونه با اون کار انجام میده من چه کاری دارم ولش کن میگی شیروان تا این نامه امضا کنی و سلام سر خب نیم منين بشير من يدي بشير يا ولد يا برادة من يدي بش يا برادة سار يا برادة سار يا بخوبيتي يا برادة سار تهي شيروان شيرا يقول مزدني خان تهي ما شيء يقول نعم این نامه تو تهي هاي يقول تزدني این نامه رو با تمت امضا کنی تا من برم زن بسونم تو سر تزايد شيء بازيه يقدر أقل بازيه ترى ولی پا عاده آمنی چرا تی گفت 4 تا آدمی هستن دو تا تجربی برمی و من هولدونی چه اصلا کیش دنه ونسون نه هیچ شکار من آل میام نه ای شکارت نداره پس تو زاله که رو تیزه نه این ما 100 تا آدم سری کوچه شد من تو کوی خیالی که نمیشه خود ببینم یا 10 تا آدم دنبال کنی خب کارم نه تا زمانی که من تزینم کارم نه من قصد ندارم من تزینم میخوام همین چه شیانسی انتخاب چه باشه روسی کنم باید این نامه رو بدیم تو امضا کنم ایمان چه امضا نکنی اگه چی حرفت های گول نزد رو بگوی خواهم عروسی کنم تو تیار تای زینبی هموسش یه تیار شای زینبی چه بید نچه بیا بوشه در خبره ساجاری خشیره اوما بوده اوما نمیسیچه اوما نمیسیچه خوششینی هستیره ساجاری همون تای باوش میشنسه باید باوش صحبت کار دار الان ایره من مواد بگم من نخواستیم ره خوشون تو دونستی تو چه اومه میتون شخص ویسه زیره در هی پیتی چه تو دونستی توی تا این واسه که چی باید امضا کنه بیدش تا من امضا نیدیم بیدش شونه شد تا بیا بالا من امضا نیدیم پاتی بعدی را امضا که چهره وقتی آسیبی سن دیت ستاوی و زینب آکان رسی مدد ایش ایله بورم داخل دادگاه شکایت همه شکل تو همه شو بجنم بورد چون علی آسیبی هستی تحصیلی نمیده میگه باید بیا امضا کنی تا اون برم نه با اون امضا چه دیگه چه؟ امضا چه؟ زینب اینا رو؟ بگو کار یعنی امضا خش یه امضاش خب بگو من عرض گوشم میجره کارشون رو بیو تا بیا امضا کتاب بزن بره یه امضای خواه یه سیاست چه چیزی شما امضا کنی یه خواهی ما رو مجبور کنی تا امضا کنی مصد هر کاری تو چیکار کنی من امضا چی نیست بیا برو در بخونه من بیا برو بده تکونی خمیدو بیا تا انده و خفت بون تا در بیا برو برای هر چی نانی بیا یه تکونی خم من تا ایله امضا نکنی یه تکونی خم این خیلی خصوصا زمان راحتی بیا برو بیا یه نیگو یا در این رفت آمونی تو با بیا کیتونه دارو نام دست بیا برو دتا تو این نبوده خشیره این چشم این به کار ندار ولی زیوری پایو میخوایی دمونه ممشی مخوام ممنون دارم بعدی امضا کار کنم بعدیت نه یه سیاست تو چه یه رو حتی با او گو اندام شد ولی مکارن دارم با خوب بیاری برا سر با سیاست یک شیروان گولی زدیم همون سعی ما دونستی شد دیگه سیاسته شیروان گولی زدی گولی زدی خام تا ماموره ده بکنم ایما بگو ماموره ما بدون بارش تراکیم رو تیزه نبا من هیچ سیاستی ندارم برگه امضا کنی تا من هر چی گفتیم گوشه میشه برجه بی برجه برای بعضیش امضا کنم اینه امضا کتاب بزن به اوش امضا چه؟ من نمیم باوش امضا کنم از کار باوش چه امضا چه
امضای ما در دینی خیلی و درو و سیاست چما ایو ما تو نمیبینی بعضی امضا نکردی تو؟ نه خب تو رو نی تو باید امضا کنه یه سیاست چه ایو من الان زنگ وقتی شیران شگون برجله امضا نکردی من او هر چی برنامه ریزی کردی با او طرف صحبت کردی من میگم هیچ من قبولش نمیکنم تا خود پای خود باید بری امضاش کنی من امضای زمان یه گول تو نمیخرم ادای بینیش در پا خودم امضاش ما نکردی گول تو نمیخرم برای کاغذ امضا کن و نفتی ولش کن من امضا کنه یه سیاست شه یو و درو این نامه نماداشه به امضا کنی سیما بره تا تنزا خیم بره ایره دمی بره اینو ما دفت همه امضاش نکردی بعد من وقتی شیران میگم یه امضاش نکرد تاثیر بگم باید خود پای خود بی بگو امضاش بیا در پات کپادیم اینه امضا که بلیش آبره سیاستیش هم گول هیچ زمان گول میخرم لا اله الا الله امضا کنم اصول سیاست تا بفت چه برای تیزه نبا ایما همیتون دست است شهر داری بگم نه معمولا من دنبالشین لذنی خبر امضا شده امضا یه امضا هسته سیاست بده این سیاست اینه هر خیلی بیم امضا کنی خیلی خوام برم امضا میگی چیو در دینی خیلی سیاست بلش بلش هیچ کار نشون امضا نکنی نه یه گولی آب بزنی میخواد ما چیده یه نه امضا کنی هیچی به دست مونه بود اصول بفت چه برای تیزه خداحافظ ولش کن ولش کن خداحافظ میرم اینه نشون شیروانی رو این امضاش نکه تا خوش زنگ خوش مجبور شیروان برد دو پیش زدی تا شیروان نگه هر چی داشتم کارچه بیه چند ساله یا ماشی سیده و تو های گل چیزه همه تیتونه با بالا بچشون با تا میمونه نم بفروشنو آخر کار دیگه چه میمونه نم بفروشنو این داری یه گل یه ننی خرابه هیچ یا نامیدی ما قلب شکل یو توی میگی ایری یه اعتبار بلا خیل یوی بیگه فکرت تکو بیا این برجه امضا خلاص خلاص بچینی نه بیا باید تو بعد داخل برا برا کارتون نه بیا برا بلش کن بره تاجای ره تو با این کار دار هیچ کاری نداره من مثلا یه دوم بیام یا کار نداره خوش اومد یه کاغذ باوش نوشت داشت امضا داشت تامین داشت که کاری کرو زنان داشت یه سیاست چه گینه امضا کنی بیده ما یه خواهد نسونه کاغذ امضا نچه تازه به در من اصلا کاری ندارم بذار در اولش ره حتما یه کاری داشت باوش بسی چه تایی یه کاغذ یه باوش های گولی زده یه سیاست صبح بره تک باوش اصلا یه کاغذ امضا چه داشت باوش بره یه باوش های گولی زده هرچی باوجاره که ماشی بسوسیم میخوان زن بسونم بیا این آمنه امضا کن مدد تا زن بسونم هی باوش هم گولی زده من نیتر گول بزن تمام جد چی چه صبحی تصویری سبیره پیتی چه دیم دونستم واسه بزن یه در برای هیچ کاری نشم یه خیلی من میخواستم رفت خوشم من زن جایزم اون کاغذی که من دستشه باوش امضا کرده بس هیچ چیزی من شیروان چه داشتی گی ماشینه با میسسی نو یا هر داوری چی داشته کنش گوله زن چانی باش بخواد زن بشه و ماشی و هر چی گوله زن او باوش هر چی داشت ماشی داشت سام نخواه گوشه باوش بجه میگم کاغذ امضا کتاب بزن بره کاغذ امضا نچه دیالا کاغذ هم امضا کنیم یه سیاست چی این کار کاغذ ندارم بل بشینیم به تام داریم بله نشستیم به تا بل
هر شیوان چی بود با چند تا آدم اینه شده می